در این برنامه به اجرای نمایش پرداختند. در میان بحث‌های نظامی خاورمیانه یکی از موضوعاتی که همیشه برای تحلیلگران جذاب و تا حدی مبهم باقی مانده توان هوایی ایران و به ویژه پروژه‌های کمتر شناخته شده جنگنده‌های آن است. پروژه‌هایی که برخی واقعی، برخی آزمایشی و برخی دیگر در مرز میان فناوری، جنگ روانی و برنامه‌ریزی بلند مدت قرار دارند. نیروی هوایی ارتش جمهوری اسلامی ایران از معدود نیروهای هوایی جهان است که ترکیبی از جنگنده‌های غربی قبل از انقلاب، تجهیزات شرقی پس از جنگ و پروژه‌های بومی مهندسی معکوس را به صورت همزمان نگه داشته و همین ترکیب خاص باعث شکلگیری مجموعی از جنگنده‌های ناشناخته شده که اطلاعات کامل آنها هیچگاه منتشر نشده است. داستان این جنگنده ها از دهه 1980 آغاز می شود، زمانی که تحریم ها باعث شد مهندسان ایرانی به جای خرید به بازسازی و سپس طراحی فکر کنند. اولین مرحله در این مسیر زنده نگه داشتن جنگنده هایی مانند F-14 بود که بسیاری از کارشناسان غربی تصور می کردند بدون پشتیبانی سازنده بیش از چند سال عملیاتی باقی نخواهند ماند. اما مهندسان ایرانی با ساخت قطعات داخلی شبکه‌ای از تعمیرات پیچیده ایجاد کردند و همین تجربه پایه‌ای شد برای ورود به حوزه طراحی. در دهه 1990 پروژه‌ای شکل گرفت که بعدها با نام آذرخش شناخته شد. جنگنده‌ای که در ظاهر شباهت زیادی به F5 داشت، اما هدف اصلی آن ایجاد زیرساخت صنعتی بود، نه صرفاً تولید یک هواپیمای جدید. بسیاری از تحلیلگران معتقدند آذرخش در واقع یک پروژه آموزشی بود تا مهندسان بتوانند فرایند طراحی بدنه، سیستم سوخت و کنترل پرواز را بازسازی کنند. نکته جالب این است که اطلاعات فنی کامل این پروژه هیچگاه منتشر نشده و حتی تعداد واقعی تولید آن مشخص نیست. همین الگو بعدها در پروژه های دیگر نیز دیده شد. پروژه هایی که بیشتر از آن که محصول نهایی باشند پله های فناوری محسوب می شدند. چند سال بعد جنگنده صاعقه معرفی شد، جنگنده با دو عمودی دوقلو که ظاهر متفاوتی نسبت به F5 داشت. برخی منابع غربی آن را صرفاً نسخه ارتقا یافته همان جنگنده دانستند، اما تصاویر پروازی نشان میداد تغییرات ساختاری واقعی در آن ایجاد شده است. نکته‌ای که کمتر درباره صاعقه گفته شد، آزمایش سامانه‌های دیجیتال پرواز و نمایشگرهای جدید در کابین بود، موضوعی که نشان میداد هدف حرکت به سمت نسل جدید الکترونیک هوایی است. در بسیاری از گزارش‌های غیررسمی گفته شده که صاعقه تنها نسخه عملیاتی نبوده، بلکه چند نمونه آزمایشی متفاوت دیگر نیز ساخته شده که هر کدام برای تست تجهیزات خاص استفاده شده اند. در دهه 2010 نامی مطرح شد که بیش از همه بحث برانگیز بود: قاهر 313. رونمایی این جنگنده با طراحی خاص و زاویه دار باعث شد برخی تحلیلگران آن را پروژه‌ای نمایشی بدانند، اما گروهی دیگر معتقد بودند نمونه نمایش داده شده صرفاً ماکت مهندسی بوده و پروژه واقعی در ابعاد متفاوتی ادامه دارد. دلیل این اختلاف نظر انتشار محدود اطلاعات و نبود تصاویر پروازی واضح در مراحل اولیه بود. در تحلیل‌های فنی گفته شد که طراحی ورودی‌های هوا و ابعاد بدنه نشان می‌دهد هدف اصلی آزمایش مفاهیم سطح مقطع راداری پایین بوده است. حتی برخی منابع نظامی منطقه اشاره کردند که پروژه قاهر ممکن است به چند شاخه تقسیم شده باشد: یک شاخه برای تست آیرودینامیک، یک شاخه برای بررسی مواد کامپوزیتی و شاخه‌ای دیگر
برای طراحی پهپادهای رزمی آینده. اما یکی از پروژه هایی که کمتر درباره آن صحبت شده پروژه های ارتقاء عمیق جنگنده های قدیمی است. پروژه هایی که عملاً آنها را به کلاس های جدیدی نزدیک می کند. برای مثال نصب رادارهای دیجیتال، نمایشگرهای چند منظوره و سیستم های جنگ الکترونیک بومی روی بدنه های قدیمی باعث شده برخی از هواپیماها از نظر قابلیت های عملیاتی تفاوت قابل توجهی با نسخه اصلی خود داشته باشند. در برخی تحلیل‌ها گفته شده ایران روی ترکیب جنگنده و پهپاد تمرکز کرده است، یعنی جنگنده قدیمی به عنوان سکوی فرماندهی و پهپادها به عنوان بازوی تهاجمی عمل کنند. این مفهوم که در دکترین‌های جدید هوایی جهان نیز دیده می‌شود، می‌تواند دلیل ادامه استفاده از پلتفرم‌های قدیمی باشد. جنگنده کوثر نیز بخشی از همین مسیر محسوب می شود. اگرچه ظاهر آن نزدیک به F5 است، اما تمرکز اصلی پروژه بر بومی سازی کامل سامانه های الکترونیکی بود. در واقع بسیاری از کارشناسان معتقدند اهمیت کوثر در خود هواپیما نیست، بلکه در صنعتی است که پشت آن ایجاد شده، صنعتی که می تواند پایه توسعه جنگنده های آینده باشد. نکته کمتر گفته شده درباره کوثر آزمایش نسخه های مختلف نرم افزار کنترل آتش است که احتمالاً برای پروژه های بعدی استفاده خواهد شد. یکی از جذابترین بخش های ماجرا پروژه هایی است که هیچگاه رسما معرفی نشده اند، اما نشانه های از آنها دیده شده است. تصاویر ماهواره‌ای از برخی پایگاه ها نشان می دهد نمونه هایی با بدنه متفاوت در حال آزمایش بوده اند. تحلیلگران معتقدند این نمونه ها ممکن است مربوط به تست طراحی ورودی هوا، تغییر زاویه بال یا استفاده از مواد جدید باشد. در برنامه‌های توسعه هوافضا چنین نمونه‌هایی معمولاً ساخته می‌شوند اما هرگز به تولید نمی‌رسند، زیرا هدف تنها جمع‌آوری داده است. برخی گزارش‌های غیررسمی نیز از پروژه جنگنده سبک پنهانکار بدون سرنشین صحبت می‌کنند، مفهومی میان پهپاد و جنگنده که می‌تواند در آینده نقش مهمی در نبردهای هوایی داشته باشد. گفته می‌شود تجربه ایران در ساخت پهپادهای رزمی باعث شده مسیر طراحی جنگنده‌های آینده متفاوت از الگوهای کلاسیک باشد. به جای تمرکز کامل بر جنگنده‌های بزرگ و گران، تمرکز روی تعداد بالا و هزینه کمتر قرار گرفته است. در مجموع وقتی از جنگنده‌های ناشناخته ایران صحبت می شود، منظور الزاماً هواپیماهایی نیست که آماده عملیات باشند، بلکه شبکه‌ای از پروژه‌های تحقیقاتی، نمونه‌های آزمایشی و ارتقاهای پنهان است که در کنار هم یک مسیر فناوری را شکل می دهند. این مسیر بیشتر شبیه یک پازل بزرگ است که هر قطعه آن در زمان متفاوتی معرفی می شود و تصویر کامل آن تنها برای طراحان اصلی مشخص است. شاید مهمترین نکته این باشد که در دنیای نظامی همیشه همه چیز آن چیزی نیست که دیده می شود. بسیاری از پروژه ها عمدن مبهم باقی می مانند تا هم زمان توسعه طولانی تری داشته باشند و هم در معادلات بازدارندگی نقش ایفا کنند. به همین دلیل داستان جنگنده های ناشناخته ایران هنوز تمام نشده و احتمالاً در سالهای آینده نامهای جدیدی وارد این فهرست خواهند شد. نامهایی که برخی واقعی، برخی آزمایشی و برخی نیز بخشی از رقابت اطلاعاتی در منطقه خواهند بود. اگر به روند گذشته نگاه کنیم، می توان حدس زد که مسیر آینده بیشتر به سمت ترکیب هوش مصنوعی، پهپادهای همراه جنگنده و طراحی‌های کم هزینه اما هوشمند حرکت خواهد کرد. مسیری که بسیاری از قدرت‌های نظامی جهان نیز در حال دنبال کردن آن هستند.
دوستان عزیز، به نظر شما ایران از چه جنگنده هایی برخورداره و کدام جنگنده های ناشناخته عملیاتی هستند؟ آیا اصلا جنگنده ناشناخته ای داره؟ توی کامنت ها حتما بنویسید.